سامعین کرام و معزز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ در قرآن کریم و احادیث مبارکہ در توبہ بسیار زیاد فضائل آمدن، ولی من بشما چندے از آنها را بیان می کنم۔ اللہ رب العزت می فرماید: وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ۔ اللہ ذات است کہ قبول می فرماید توبہ بندگان خود را و می بخشد گناہان او را۔ رب کریم بر بندگان خود آن قدر مہربان است کہ یک انسان از ته دل توبہ کند، پس اللہ جل شانہ یکی گناہان او را معاف می فرماید، و دیگر این کہ اگر آن شخص بر گناہان گزشتہ خود پیشمانی و ندامت ظاہر کند و استغفار کند، پس اللہ عز جلہ بدیہائے او را بنیکی تبدیل می فرماید۔ اللہ جل جلالہ می فرماید: إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا۔ مگر کسی کہ توبہ کند و ایمان بیاورد و کارہائے نیک انجام بدہد، پس اللہ جل شانہ بدیہائے این گونہ اشخاص را بنیکی مبدل می سازد، و این زیرا کہ اللہ تعالی آمرزند و مہربان است۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم می فرماید: التائب من الذنب کمن لا ذنب له۔ توبہ کنندہ از گناہ طورے است کہ گویا ہرگز گناہ نہ کردہ است۔ ہمچنا پیغمبر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم می فرماید: لو اخطأتم حتی تبلغ السماء ثم تبتم لتاب اللہ علیکم۔ اگر شما گناہ کنید تا آن کے گناہان شما با اطراف آسمان برسد، یعنی صدر زمین و آسمان کاملا پر شود و با آسمان برسد، و سپس شما توبہ کنید، پس اللہ جل شانہ توبہ شما را قبول می فرماید و گناہان شما را می آمرزد۔ حدیث قدسی است، اللہ رب العزت می فرماید: یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی۔ اے فرزند آدم، اگر گناہان تو آن قدر زیاد شود کہ با اطراف آسمان برسد، یعنی درمیان زمین و آسمان مکمل پر شود و با آسمان برسد، و سپس تو از من آمرزش بخواہی و توبہ کنی، پس من تمام گناہان ترامی آمرزم و من باقی ہم مخصوص نمی کنم، یعنی کسی از من حساب گیرندہ ہم نیست کہ این گناہان او را چرا بخشیدی۔ امام بخاری و امام مسلم رحمہم اللہ یک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم را نقل نمود ان کہ در آن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توبہ یک شخص بنی اسرائیل را ذکر فرمود است
ان النبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کان فی من کان قبلکم رجل قتل 99 نفسا فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة فقال لا فقتله فكمل به 100 ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة فقال نعم ومن يحول بينه وبين التوبة انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء فانطلق حتى إذا نسف الطريق أتاه الموت فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب فقالت ملائكة الرحمة جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله وقالت ملائكة العذاب إنه لم يعمل خيرا قط فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم فقال قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له فقاسوه فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة وفي رواية فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها وفي رواية فأوحى الله إلى هذه أن تبعدي وإلى هذه أن تقربي وقال قيسوا بينهما فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں فرماید کہ قبل از شما در بنی اسرائیل شخص بود کہ او 99 افراد را قتل کرده بود. پس او از مردم در مورد یک عالم بهتر و دانا معلومات خواست. پس مردم یک راہب را به او نشان دادن. او نزد راہب آمد و گفت من 99 تن را به قتل رسانیدم. پس آیا برای من گنجائش توبه است یا نه؟ راہب گفت خیر برای تو گنجائش توبہ نیست. پس وہ این راہب را نیز به قتل رسانند که قاتل 100 نفر شد. بعض از مردم در مورد یک عالم و شخص دانا پرسید. پس مردم یک عالم را به او نشان دادند. و نزد آن عالم آمد و ماجرای خود را به عالم باز گو نمود که من 100 تن را قتل کردم. پس آیا اکنون برای من توبه است یا نه؟ عالم گفت بله برای توبه است. برای تو توبه است. چه کسی درمیان تو و توبه خائل شده می تواند؟ یعنی چیزی برای توبه تو مانے نیست. ولی در فلاں و فلاں شہر برو زیرا کہ در آنجا چنی مردمان کے عبادت اللہ جل شانو رامی کنن و توبہ نیز با ایشان اللہ رب العزت را عبادت کن.
و در محل خود نیا زیرا که این زمین گناهان است، یعنی در اینجا مردم گناه می کنن. پس این قاتل روان شد وقتی که در نصف راه رسید، بروی موت آمد، یعنی وقتش تکمیل شد. پس در مورد او درمیان فرشتگان رحمت و عذاب اختلاف پیدا شد. ملائکه رحمت گفتند که ما روح او را می گیریم، زیرا که او به الله تعالی توبه کرده بود. و فرشتگان عذاب گفتند که او هرگز کار نیک و خیر نکرده است، لہذا روحش را ما می گیریم. پس یک فرشتہ به شکل انسان آمد و با ایشان گفت شما هر دو جانب زمین را اندازه کنید. پس در هر جانبه که او نزدیک باشد ویرا از همان مردم بشمارید. وقتی که اندازه کردن پس به طرف آن قریه که او روان بود به مقدار یک وجب او را نزدیک یابیده شد. پس ملائکه رحمت روح او را گرفتند و او را مغفرت نصیب شد. در بعض روایات می آید که اللہ جل شانہ آن جانب زمین که آن شخص آمده بود حکم داد که دور شود و جانب دیگر که به طرف آن روان بود حکم فرمود که نزدیک شود. سپس اللہ جل شانہ فرشتگان را حکم نمود که اکنو اندازه کنید. وقتی که اندازه کرده شد پس زمینه که به طرف آن روان بود به مقدار یک وجب نزدیک بود. فغفر له، پس او را بخشید. سامعین من، سبحان اللہ، اللہ رب العزت بر بندہ خود چقدر مہربان است کہ آن شخص ہرگز کار نیک و خیر انجام نہ داده بود ولی از ته دل توبه نمود و به طرف اللہ جل شانہ متوجه شد. پس اللہ کریم چقدر قدردانی او را نمود و گناهانش را عفو کرد و او را بخشید. سامعین کرام و معزز، هیچ گناه بزرگتر از کفر نیست، ولی اللہ تعالی در مورد کافر برسول خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمود: قل للذین کفروا ان ینتہوا یغفر لهم ما قد سلف. اے پیغمبر، تو با این کفار بگو کہ اگر آنها از کفر منع شوند، از کفر خود توبه بکنند و اسلام را قبول کنند، پس گناهان گذشته آنها بخشیده می شوند. پس اکنو گناه کمتر و پایین از کفر است، آن را اللہ جل شانہ بطریق اولا با توبه نمودن معاف می فرماید.